سلام، در ادامه پادکست ها من یه مهمونی دارم که واقعا افتخار میکنم که دارم باهاش صحبت میکنم. برای فضای دوستیمون نمیگم، چون از نظر من کار درستن آدم ایرانی که تو دنیا وجود داره با استانداردهای من، مهمونی که من امروز دارم، اونم نه به خاطر دستاوردهای منحصر به فرد و تاریخیش، به خاطر یه موضوع دیگه است ترجیح میدم که توی گفتگو در موردش صحبت بکنیم. و زهرا نعمتی بزرگ، من خیلی افتخار میکنم و احتمالا همه خیلی خوشحالم که قراره با هم صحبت کنم. منم باید با سلام شروع کنم دیگه. آره دیگه، بحث نیست، دوست داری که میخوانم حرفا کنم بشنم. منم سلام میکنم خدمت همه دوستای عزیزمون و برای من هم همیشه باعث افتخار بوده امیر حسین جان، همیشه کلی ازت انرژی گرفتم و دیدم چجوری به من و سایر دوستات و اطرافیات انرژی میدی. برای من همیشه یک انگیزه مضاعف بود گپ زدن با هم و خیلی جا ازت درس گرفتم. امروز هم واقعا برای من باعث افتخاره که با هم صحبت میکنیم. خیلی خوشحالم، خیلی خوشحالم. توی فضای ورزش دستاورده که زهرا نعمتی داشته منحصر به فرد، حالا اینقدر زیاده که من نمیخوام برم دونه دونه بهشون اشاره بکنم، ولی اینکه یه نفر سه تا قهرمانی پارالمپیک داشته باشه و اینکه غیر از اینکه همزمان تو پارالمپیک مسابقه میده تو المپیک هم مسابقه بده، یه چیز منحصر به فردی ما اصلا داشتیم تا حالا؟ یعنی من برای اینکه اطلاعات خودم بیشتر بشه، داشتیم نمونه دیگه ای کسی بخواد یه همچین دستاوردی داشته باشه در جهان؟ بله داشتیم. خب که البته مربوط میشه به 20 سال پیش که فردی بوده هم توی المپیک شرکت کرده هم توی پارا المپیک. در موارد دیگه هم داشتیم، در المپیک 2012 لندن که یه فرد دونده داشتیم پیستوریوس که فقط در المپیک شرکت کرد، یعنی حالا به خاطر شاید فشار مسابقه اینکه در پارا المپیک ادامه نداد، چون که فاصله دو تا مسابقه به هم خب خیلی نزدیکه و شاید ورزشگاه به اون ریکاوری کامل نرسه که بتونه توی پارالمپیک هم ادامه بده. ولی همین قضیه برای من یه چالش جالب بود. یعنی البته باعث نگرانی برای همه هم بود که آیا امکان داره برگرده دوباره بدنش رو به ریکاوری برسونه و بتونه توی پارالمپیک به اوج برسونه و مدال رو تکرار کنه. این خودش یه چالش جالب بود برای من و هم از اونجایی که من خودم چالش خیلی دوست دارم، میخواستم که این رو امتحان کنم و وقتی که اتفاق افتاد خب برای من خیلی خوشایند. خب جذابیتش که با تمام بزرگی که تو این اتفاقه، با تمام افتخاری که توش هست و اینکه موارد مشابهش بسیار کمه در طول تاریخ، خب همین کافیه واسه اینکه همه بخوان قدرشناسی بکنن و افتخار کنن. ولی واقعا ماجرایی که از نظر من زهرا نعمتی رو منحصر به فرد میکنه و اصلا مشابهش نیست، شروع داستان ورزشی به عنوان یک کماندار نیست. من دوستم در مورد قبلش سوال بکنم. میدونی همین که از اینجا آدم بره برسه به المپیک، اصلا تو محلتون قهرمان شی، بعد بری در سطح ملی قهرمان شی، بعد بری جهانی قهرمان شی، بعد بری توی پارالمپیک قهرمان شی، بعد آخه چطوری این همه سال آدم در اوج بمونه؟ این خودش اینا همش یه آدم منحصر به فرد میکنه و غیر قابل تکرار شد. ولی اون چیزی که من میخوام در موردش صحبت بکنم این نیست. عامل بزرگی از قبل از کماندار شدن شروع شده و اینکه زهرا نعمتی که تکواندو کار به در مورد اون صحبت کنم. آره. خب ببینید، اولا که خیلی ازت ممنونم، اینقدر به من لطف داری امیر حسین جان. ولی زندگی همیشه اینقدر برای من جذاب بوده توی هر مقطعش و به هر شکلش، و همین که من الان شانس زنده بودن رو دارم خیلی کیف میکنم از این قضیه. و میگم خودم رو یادم خوش شانس میدونم توی این قضیه، چون ممکن بود که همون زهرا نعمتی تکواندو کار پروندهش برای همیشه بسته شه و تمام، ولی الان من زهرا نعمتی هستم که تونستم موفقیت‌های زیادی رو رقم بزنم و بعد از اون موفقیت‌های تکواندو زندگی من چالش‌های خیلی زیادی رو داشتم توی زندگی، بالا پایین‌های زیادی رو تجربه کردم، ولی هر کدومش جذابیت‌های خودش رو داشت. من زمانی که تکواندو کار میکردم شاید یک ورزشی خیلی متفاوت تر از تیر و کمان بود و
خب تکواندو رو خیلی دوست داشتم، پاهامو خیلی دوست داشتم، از بچگی درگیرش بودم و همیشه رویا و هدف من المپیک بود، رسیدن به المپیک بود. نمیدونم حالا این ذاتی بود یا چه اتفاقی در بچگی در درون من افتاده بود، من همیشه عادت داشتم که ته خطو ببینم. یعنی خب ما همیشه یه هدفی رو برای خودمون تعیین میکنیم و میگیم ما که من این دوست دارم به این هدف برسم، و اینکه تو اون مسیر هدف قرار میگیریم یا نه اون به چه شکله. من وقتی که تکواندو رو شروع کردم همیشه نگاهم به ته خط بود، ولی تو زمان حالم تلاش میکردم که بتونم پله به پله جلو برم و موفقیت ها رو دونه دونه تیک بزنم. حالا شما فکر کن یه دفعه تو این مسیر تو داری تلاش میکنی برای بهترین بودن، برای المپیک، برای هدفی که در نظر گرفتی، و یک باره یه اتفاق زندگی رو از این رو به اون رو میکنه. یعنی میای توی یه طوفانی قرار میگیری که فقط باید صبر کنی، فقط چشاتو ببندی و ببینی بعد از این طوفان چه اتفاقی میخواد بیفته. و خوشبختانه میگم من خیلی خوششانس بودم، تونستم یک بار دیگه شانس زنده بودن رو داشتم و زندگی رو دوباره تجربه کنم. و حالا یه مدت که به هر حال افسردگی رو هم تجربه کردم، ناراحتی رو تجربه کردم، پذیرفتم و به خودم حق میدادم. اما به قول دوستمون آقای قیاسی‌فر، همه چیز در ادامه است. یعنی درسته که من یه تایمی تو قلبم رنج بود، سختی بود، ولی سعی کردم با همین سختی ادامه بدم، اون رنج رو پذیرفتم و با اون رنج ادامه دادم. میدونی من همیشه میگم امیرحسین، ما از دل همین رنجا و سختی ها رشد میکنیم. من سختی های زیادی رو تو زندگیم تحمل کردم و طعمش رو چشیدم با همه وجودم، ولی خوشحالم که اون مدل زندگی و اون مدل چالش ها رو داشتم. چرا که امروز الان همون سختی ها باعث شد من زهرا نعمتی الان باشم و من با همون سختی ها رشد پیدا کردم، یاد گرفتم. و شاید گاهی وقتا حتی دلم تنگ میشه براشون، بهشون فکر میکنم و سعی میکنم باز از اون تجربه ها استفاده کنم، چون خیلی وقتا حتی تکرار میشه برای ما، فقط کافیه که فراموش نکنیم چطوری میتونیم از یه چالش بیایم بیرون. خیلی بزرگی میخواد. میدونی چرا؟ یه تکواندو کار برای یه دختر جوون تمام هویتش رو از پاهاش میگیره. فکر کن تو یه دختر جوونی داری برای قهرمانی توی ابعاد بزرگ و بین‌المللی تکواندو تلاش میکنی و هویت کار حرفه‌ای تو داری از پاهات میگیری، بعد اینکه تو اینا رو از دست بدی واقعا وحشتناکه. اصلا این بزرگی از اینجا میاد. اتفاقی در این حد دلخراش چطوری میتونه منتج بشه به این که یه نفر پاشو از دست بده؟ بعد این بزرگیه بعد از کجا بیاد که تو اینو بذاری کنار، بعد بیای رشته ورزشی تو تغییر بدی، بیای روی دسته، بعد بری قهرمان جهان و پارالمپیک بشی؟ آخه چطوری ممکنه؟ اصلا موضوع داستان برای من رسیدن به این ماجراست. اون چیزی که من میگم زهرا نعمتی رو بی‌نظیر کرده همینه. ببین از صفر شروع نشده، از منفی 1000 شروع شده، رسیده به این جایگاه. اگر از صفر شروع شده بودم قابل احترام بود، ولی این بی‌نظیر بودنش به خاطر اینه که اصلا خیلی دردناک شروع شده. بیا یکم اینو موشکافی کنم. من همیشه بهش فکر میکنم، من اصلا باش درگیری ذهنی دارم. من دوست دارم اگر برسیم به این که چطوری ممکنه یه نفر از اعماق غم بتونه خودش رو برسونه به این جایگاه و اعتبار و موقعیت و دستاورد، این خیلی تفاوتش زیاده. بیا اینو در موردش یه فکری بکنم. شما میگی دردناک، ولی حالا شاید چون اسم دیگه براش پیدا نمی کنی. ببین شاید زندگی من به همون درد و دردناکی که تو میگی احتیاج داشته که برسه به این رویایی که سالها تو ذهن من بوده. من همیشه با خودم فکر میکنم که شاید اون تصادف همون چیزی بود که من بهش احتیاج داشتم. میدونی همش برمیگرده به نگاه ما. شاید هر کس دیگه جای من بود یک طور دیگه‌ای به قضیه نگاه میکرد، ممکن بود که الان سالها شاید افسرده گوشه یه خونه مونده بود و اینکه هیچ دستاوردی نداشت.
آخه مگه ممکنه؟ اصلا من نمیتونم همین چیزی دیگه. رو تصور کنم، میدونی؟ خیلی را من فکر می‌کنم که شاید آدم‌ها دلیل داشته باشن واسه اینکه افسرده باشن، اصلا هیچ کاری نکنن، کاش که اینجوری نباشه ها، ولی نگاه کنن که چطوری این اتفاق تبدیل شده به یه همچین دستاورد. میگم همش برمیگرده شاید به اون نگرش. من یه روزی رویای المپیک رو در سر داشتم، وقتی که این اتفاق افتاد، یعنی اون تایمی که به هر حال خدا رو شکر تایم کوتاه بود، اونم عجیب بود. چطور ممکنه مثلا در عرض 6 ماه یک دفعه همه چی برگرده به روال عادی خودش؟ و من فکر کنم که خب اوکی، حالا که این اتفاق افتاد، حتی با وجود اینها من چطور میتونم دوباره به المپیک دست پیدا کنم، میدونی؟ و من خیلی آدم خوش شانسیم، چون که همیشه با نگاه مثبت به مسائل نگاه میکنم. فکر میکنم همین نگاه مثبت خیلی اثرگذاره روی شانس، روی آدمایی که باشون ارتباط میگیری و روی جهان پیرامونت. چرا باید یه دفعه تیر و کمان بیاد سر راه من قرار بگیره؟ البته قبلش ورزش‌های دیگه هم امتحان کردم، مثلا سراغ بسکتبال رفتم، پینگ پونگ رفتم، و دیدم که اون چیزی نیست که من میخوام. اصلا من تو تایم مدرسه خب بسکتبال کار میکردم، دیدم بازم اون چیزی نیست که من میخوام. من به محض اینکه کمان رو دیدم گفتم آره، این همونی که من میخوام، این همونی که به دنبالشم. و جالب اینه که اینقدر سخت بود که من همون توی جلسه اول اصلا نتونستم کمان رو بکشم، یه کمان آموزشی رو نتونستم بکشم، یعنی اینقدر عضلات من ضعیف شده بود. خب تایم زیادی ورزش نکرده بودم و قدرتم کم شده بود، نتونستم اون کمان رو بکشم. ولی گفتم من کوتاه نمیام. چرا؟ چون که همون اولش پرسیدم که این چه جوریه؟ یه تحقیق کردم دیدم اگر که من بتونم توی تیراندازی با کمان به یک سطح ایدئالی برسم، میتونم توی المپیک هم رقابت کنم. یعنی همون هدف اول یک لحظه رویای المپیک دوباره اومد تو ذهن من، دیدم اوکی، همونه که کائنات بر سر راه من قرار داد و من بهش احتیاج داشتم. و دوباره همون اتفاق افتاد، یعنی از همون اول ته قضیه کمون رو نمیتونستم بکشم، ولی اون مربی که اونجا بود گفتم خب چی میشه، من آخرش اگه وارد تیم ملی بشم من میتونم با المپیکی ها رقابت کنم. خیلی جالبه که همون اولش هم مثلا پارالمپیک رو هنوز توی ذهنم نداشتم، من پارالمپیک در مسیر راه بهش پیوستم، شروع کار من با تیم المپیکی ها بود. و برای بقیه هم خیلی جذاب بود، بعد از مدت کوتاهی مثلا حدود 6 ماه کار کردن، من با یک کمان نیمه حرفه‌ای دعوت شدم به تیم ملی المپیکیا، و اونجا خب باعث تعجب همه بود. این انگیزه من و اشتیاقی که داشتم به اونجا رسونده بود توی این تایم کم. من فکر میکنم هی وقتی یه چیزی رو با همه وجود بخوای و به این ایمان دارم، یقین دارم، درسته که اون انرژی و انگیزه تو خیلی اثرگذاره، ولی همه کائنات دست به دست هم میده تا تو رو به اون هدفت برسونه. و این چیزی بوده که من بارها و بارها تو زندگیم تجربه کردم. آره. و کیف کردم. بزرگی دیگه. یعنی اصلا این میزان از بزرگی از درک من خارجه. فقط میتونم نگاه کنم و لذتشو ببرم و به عنوان یه هموطن و دوست افتخار بکنم. و کاش که همه دنیا بشنون این صدا رو و آشناشن با این همه بزرگی که از درون داره میادش. مهارت نیست، فقط واقعا داره از درون. دقیقا همینه. و هیچی نمیتونم بگم در ستایشش، فقط میتونم نگاه کنم و لذتش رو ببرم، بدونم یه همچین اتفاق بزرگی افتاده در تاریخ و میشه آدم ازش الگو برداره. این کم چیزی نیست. مرسی که واقعا شما لطف داری، اما من آرزوی قلبی من اینه که قدم هایی که تو زندگیم برداشتم بتونه روشنگر راه خیلی ها باشه، بتونه شاید یک مسیری رو برای بسیاری از جوان هایی که ناامید شدن توی زندگیشون، خیلی سریع ناامید میشن. یکی از خصوصیاتی که من دارم و همیشه بهش افتخار میکنم، کوتاه نمیام. یعنی هر چقدر که این مسیر سخت باشه میگم آقا من یا یک راهی رو پیدا میکنم یا یه راهی رو میسازم، غیر از این دوتا نیست. من باید تلاش کنم و نهایت کاری که میتونم بکنم و بذارم تو قضیه. اوکی نشد، میگم من همه تلاشم رو کردم. ولی الان میبینیم که خیلی از جوانای ما، حتی بسیار دوستای خودم سراغ داریم،
شاید حتی خواهر برادر خودم میگم آقا هنوز باید ادامه بدی، چرا باید اینقدر زود کوتاه بیاد؟ این سرسختی، من یکی از میگم خصوصیت دیگه ای که خیلی بهش افتخار میکنم سرسختیه، کوتاه نمیام. آره امیدوارم که این حداقل تا حدی روشنگر راه خیلی از جوانای ما باشه که به این سادگی ها نباید کوتاه بیاییم سر خواستام. من فقط میتونم یه تعظیم و شما در نظر بگیر، ستایش رو در نظر بگیر، همش شایسته شماست. این شما حالا ما میخوایم چون توی کل این پادکست داریم در مورد مسائلی صحبت میکنیم که وقتی یکی اینا رو نگاه میکنه یا میشنوه براش بتونه مثل یه رهنمودی باشه واسه اینکه بخواد به اون دستاورد و موفقیت و مهمتر از همه اینه حال خوبی که آدم ها شایستش هستن و متناسب با خودشونه برسن. ما میایم در مورد مقالات و سخنرانی ها و نظریه و تئوری مختلف صحبت کنیم. یه تتاکی خیلی معروف داریم مال یه آدم خیلی جذاب به اسم ریچارد سنت جان. این آدم یه تتاکی داره که جز معروف این تتاک هاست و جذابیتش داریم که 3 دقیقه رو فکر کنم 45 ثانیه هست، یعنی توی زمان کوتاه میاد یه مفهوم خیلی جذابی رو انتقال میده. و ماجرا از این قراره که این آدم خودش آدم بسیار موفق، یه میلیونر امریکایی نویسنده است. میگه یه روز بچه‌ای اومد از من، بچه محصلی ازم پرسید چطوری میشه آدمو موفق بشن، چی آدمو رو موفق میکنه؟ و میگه من اومدم جواب اینو بدم 7 سال فکر کردم. و میگه من 7 سال رفتم بررسی کردم، بابا اول تو خودم میرفتم بررسی میکردم، بعد میاد 500 تا آدم مختلف رو بررسی میکنه، به 8 تا ویژگی تو این آدما میرسه، منتهی میشه به یک کتاب A to be great. کتابش خیلی کتاب معروفیه، تتاکش هم که خیلی جذابه. حالا دیدیم ما همینجوری وقتی سرفته که با هم صحبت میکنیم، وقتی میگیم در مورد صحبت بکنیم، مثلا میگیم در مورد اتفاقایی که برات میفته، مسائل آخر حرف میزنیم، دیدی بس اخو تو با حجب و حیا صحبت میکنیم، من میگم ببین بیا فکر کنیم من و تو دوتا دوستیم، یه زهرا نعمتی هموطنمونه دوستش شدیم، میخوام بیاشیم در مورد اون حرف بزنیم، تو از این زهرا نعمتی بیا بیرون. حالا بیا با توجه به اینکه این زهرا نعمتی دوست جفتمونه و خوب میشناسیمش، این 8 تا ویژگی رو بریم در یه آدمی که همچین دستاورده فوق‌العاده‌ای داشته بررسی بکنیم. این یه خاصیت داره، این یه استراکچر میتونه بده به کسی که داره صحبت‌های ما رو میشنوه که بتونه اینا رو تو خودش پیدا بکنه، بره اونا رو ارزیابی بکنه، یا اگر سمتش نرفته بره اینا رو نگاه بکنه. جالبش اینه تو همین صحبتایی که الان داشتی انجام دادی به یا علمش اشاره کردی، ولی چون می‌خوایم اینا رو بیام یه استراکچر بهش بدیم، یه ساختار بهش بدیم، میتونیم یه بار دیگه این 8 رو دونه دونه با هم مطرح بکنیم، بریم اینا رو توی زهرا نعمتی با هم ببینیمش. موقعی جذاب میتونه باشه. خب توی اون 8 تا ویژگی که اشاره میشه بهش، اولیش به این شور و اشتیاق و اون پشنه است که تو این صحبت ها چقدر در موردش صحبت کرد. این پشنه رو از کجا اومدش توی زهرا نعمتی و چطوری زهرا نعمتی انجامش داد و بهش وابسته شد و تو اون مسیر حرکت کرد؟ خب هر کسی میتونه اشتیاق متفاوتی داشته باشه. میگم من شور و اشتیاقم برای المپیک بود. شناخته بودیش؟ المپیک همیشه برای من جذاب بود، یعنی از بچگی المپیک برای من جذاب بود. خوب. و همه تلاشم برای این بود. در حدی که رشته ارزشی عوض شد باز اون سر جاش مونده بود، یعنی اون انقدر قدرتمند بود. آره اینقدر اون، من همیشه میگم آقا رویاهامون رو فراموش نکنی. خوب. این در من واقعا اتفاق افتاده بود و من درست زندگی تکواندوکار یه دفعه از این رو به اون رو شده بود. من همیشه میگم مثلا از دست دادن پای یه تکواندوکار مثل واقعا از دست دادن دستای یه نوازنده است. بعد چطور ممکنه که من قرار بود با پاهم به المپیک برم تکواندو کار کنم، ولی مسیر یک جوری پیش رفت و من اصلا توی یک مسیر قرار گرفتم که با کمانم وارد المپیک شدم و جالب اینه که پارا المپیکم گیفت بود. یه چیز جالب بگم، میگی رویه ها رو فراموش نکنید، یه نکته جذاب داره. ببین آدم ها طوری رویه هاشون رو فراموش میکنن که یه روزی برمیگردن خودشون این رویه هاشون رو جایی ثبت کرده باشن برن نگاه بکنن، ببینن اصلا این آدمی که شدن اصلا این نمیخواستن باشن، اصلا برنامهشون این نبوده. و اینکه آدم یادش بیفته رویاش چیه و بهش متعهد بمونه، یه همچین خروجی ازش میتونی دریافت کنی، نه؟ آره.
من مخصوصا با توی تیراندازی با کمان میگم خیلی خوششانسم، این تیر و کمان منو هدفمندتر میکرد. یعنی خب من ساعتهای خیلی زیادی رو با خودم تنها بودم، توی یک خلا و خلسه هستم، یعنی با کمانم کیف میکنم، دوتایی با هم کیف میکنیم و من تیرم رو توی کمان میذارم، گاهی وقتا همون صدای تق تیری که روی ذهن میذارم تمام فوکوس و تمرکزم میاره توی زمان حال. خب بیا همین در مورد صحبت بکنیم، چون دومی موضوعی که میخوایم در مورد صحبت کنیم این تمرکز است. حالا این یه بخشی از تمرکز در کل، چطوری برای اینکه برسیم اون چیزی که میخوای، چون ما اصلا تو دنیای زندگی میکنیم که همش قراره که تمرکزمون به هم بریزه، این ذات دنیای امروزینه. این تمرکزه، چون یکی از عواملی که میخوایم در مورد صحبت کنیم این متمرکز بودن. چطوری خودت متمرکز نگه داشتی این همه وقت؟ خیلی وقت مجبوری نیست، میدونی باید یک چیز آدم ببینه شما اونجوری بمونه. خب چطوری تمرکزتو نگه داشتی؟ فکر کنم باز همون اشتیاق خیلی اثر گذاره، این که تو دقیقا بدونی چی رو میخوای، خب کجای هدفتو میخوای بزنی، اینها به تمرکز خیلی کمک میکنه. حتی اون هدف گذاری، یعنی اینکه چه هدفی برای خود تعیین کردی، اینا کمک میکنه که تو بیشتر فوکوستو کنترل کنی و تمرکز بیشتری داشته باشی روی اون قضیه. بعد اول آدم ببینه که این چیزی که حواسشو پرت میکنه، چون تو وقتی میخوای بری به چیزی که برسی یه عالمه عوامل مختلف هستش که این تمرکز تو رو مختل بکنه دیگه. آره. آدما ببینن که داره این اتفاق میفته و نذارن این اتفاق بیفته. آخه یه چیزی که ببین برای من همیشه میگم ارزش گذاریه دیگه. ببین اینقدر مثلا چه جوری بهت بگم، این لیوان اینقدر برای من جذابه، من وقتی که اینو میبینم دیگه حواسم از بقیه چیزا برداشته شده است. یعنی دیگه نیاز نیست به این فکر کنم که اوکی این تمرکزم رو برم نزنه، این یکی برم نزنه، نه این، نه این اینقدر برای من بولده و اینقدر جذابه، من دیگه چیز دیگه رو نمیبینم. همین الان وقتی که وارد خط تیر و کمان میشم، یعنی میشینم توی خط، دیگه انگار از دنیا و همه چیزایی که اطراف منه کلا حواسم پرت، یعنی هدفم، نگاهم فقط به اون هدفه، به تارگتی که میخوام بزنم. یعنی اینقدر که برای من جذابه، من میگم وقتی که هدف خیلی جذاب باشه ناخودآگاه تمرکز بیشتری میاره. ولی ما چون داریم یه ساختار رو الان انتقال میدیم، بدونیم که قراره یه عالمه چیز باشه که تمرکز شما رو از هدفتون مختل بکنه و پرت بکنه، حواست باشه این اتفاق واسه نیفته. اگه میخوای به جای خوبی برسین تمرکزه باید سر جاش بمونه و تمرکزه ناخودآگاه سر جاش میمونه. پشنه یعنی زورش نمیزنی. آره. آمه اون از این هشت عاملی که داریم سوال میکنیم، اگر پشن قدرتمند باشه اینا رو واقعا میتونه رو همه هفته دیگه تاثیرگذار باشه، وزنش خیلی زیاده. آره. حالا یه ماجرا اینه که خب ما همه باید کار بکنیم دیگه، این یه حرفه است که میریم به سمت اون تیراندازی، یکی پزشک، همه اینا، ولی کار کردن سختی های خودش هم داره. ولی یه ماجرایی هست، تو اگر با کارت عشق بکنی، لذتش رو ببری، سرگرم بشی با کارت، فانت که دوست داری توی کارت بتونی خلقش بکنی، این کار خیلی لذت بخشه. عامل سومی که میخوایم در موردش صحبت کنیم، مورد ترتیب نداره لزوما، ولی یکی دیگه سومی این که تو چطوری با این مسیر کیف بکنی، با این کار کیف بکنی، از این کار لذت ببری. لذت تو میبردی دیگه قطعا دیگه، چطوری؟ اگه لذت نبرم پس چجوری مثلا 8 ساعت 9 ساعت در روز تمرین کنم، تیر بزنم؟ آره لذت که هیچی، کیف میکنم. گاهی وقتا با همون تنهایی خودم خیلی لذت میبرم، گاهی وقتا با رقابت، خیلی رقابت همیشه خیلی مهم میچسبه. خب اینا کلی چیزایی که میخواد بگه. خب چشمه برق زده بودی، رقابت چشمه، رقابت خیلی میچسبه. خب مخصوصا وقتی حریف قدر باشه. آخش آره خب همه از رقیب قدر میترسنی، حالا دوستش داری دیگه، همین شدی زهرانه من تو ما نشدی. خب من اصلا یکی از چیزایی که رقابت با المپیکی‌ها خیلی به میچسبه اینه که خب قطعا رقابت از المپیک خیلی قدرتر هم دیگه. خب خیلی حرفه‌ای‌تر جلو اومدن و شاید
هم قوای جسمی متفاوت، هم شرایط زندگی متفاوت، خب باعث شده که اونها خیلی و شاید حرفه‌ای‌تر و قوی‌تر کار کنن. خب خیلی برام جذابه، یعنی همین که یه تعدادی آدمای دیگر رو به چالش میکشن، اینم برام خودش یه جذابیتی داره. اونا چی میکشن؟ چقدر اونا درد سر دارن رو بهشون توی خیمونه که یکی اونا رو درک بکنی، واقعا سخته براشون. ببینم ولی مطمئنم برای اونا هم جذابه. اصلا والا ما قرار این صحبت میکنیم خیلی برامون جذابه، اونا که رقابت ما حتما کمک کنه بهشون روش میکنن. یه عامل دیگه چهارمی چیزی که می‌خوایم در موردش سوال بکنیم این جون سختیه است. اون چیزی که تاش رو دیگه رسیدی بهش، ولی این جون سختیه و کم نیاوردنه و ادامه دادنه، این یکی از اون هشتا موضوع این مشهوده ها، ولی بریم کم در موردش صحبت کنیم. سرسختیه، خب گفتم بهت یه جورایی که من یا قصه زندگی من خب خیلی بالا و پایین داشت. سرد و گرم زیادی رو تجربه کردم، شاید به خیلی بیشتر از سن و سالی که دارم تجربه کردم زندگی رو، و واقعا خدا رو شکر میکنم همه آدم ها شاید این شانس رو نداشتن. اما قطعا هیچ جای زندگی، بعدها حتی اگه قصه زندگی من رو بخونیم، قطعا هیچ جاییشو شما نمیبینید و نخواهید خون که جا زدم. همیشه با مشکلات حتی گلاویز شدم، یعنی هیچ وقت فرار نکردم از دل مشکلات. یعنی هر دفعه هر چالش و اتفاقی که بود، ما از قبلش آستینا رو بالا زدیم چون همین خودش برام جذاب بود. یعنی حل مسائل، حل مشکلات، این خیلی برام جذابیت داشت. گفتم که همیشه میگم یا راهی خواهم ساخت یا راهی خواهم یافت. سر قضیه مثلا المپیک، خب من خیلی چالش‌های زیادی رو تجربه کردم. خیلی از آدم‌ها که حالا نمی‌خوام اصلا اسمشون بیارم، اصلا مخالف بودن که این اتفاق بیفته، چون که اصلا دور از دسترس می‌دیدن و می‌گفتن که داره اصلا مدال پارالمپیکش رو به خطر می‌ندازه. اصلا به جایی رسید که من حتی گفتم اوکی، من اصلا از پارالمپیک می‌گذرم. یه تایم کوتاهی حتی با پارالمپیک خدافظی کردم، گفتم میخوام همه تلاشمو بذارم برای المپیک، حتی اگه نتیجه نگیرم، حتی اگه نتونم سهمیه رو کسب کنم. حتی تیتر روزنامه شد که نعمتی داره بلند پروازی میکنه، داره مدال پارالمپیک رو به خطر میندازه. گفتم من به همه نشون میدم نه، نعمتی در توانش هست و من با همه وجودم تلاش میکنم برای این قضیه. چی بود؟ یا تن رسد به جانان یا جان ز تن در آید. با همه وجودم وایسادم پای کار. حالا این بحث المپیکه، زندگی من خب همش ورزش نبوده. سختی های زیادی رو تجربه کردم که تو دل همه این سختی ها گفتم من پای کار وایسادم. یعنی مسئولیت همه زندگیم رو خودم به سعی کردم به تنهایی قبول کنم و خیلی جاها سعی کردم کسی رو نقشه قربانی رو نداشته باشم. کسی رو مقصر ندونم توی بسیاری از اتفاقاتی که ممکنه برای خیلی از آدم‌ها بیفته. همیشه ما اغلب دنبال اینیم که تقصیر رو گردن یکی بندازیم که مثلا یه خورده بار مسئولیت و بار فشار رو از روی خودمون کم کنیم. ولی من خیلی خوشحالم و افتخار می‌کنم که همیشه بار مسئولیت رو پذیرفتم. یعنی سعی کردم که توی بیشتر قضایی بگم خب اوکی، الان سهم من از این قضیه چیه؟ من چقدر تلاش کردم؟ من چقدر همه وجودم رو برای این قضیه گذاشتم؟ و بخوایم این مورد رو جمع‌بندی بکنیم، قطعا باید توقع داشته باشیم که توی مسیری که قراره به یه جایی برسیم، معلومه و باید با مشکلات زیادی روبرو بشیم و آمادگیش رو داشته باشیم و بریم کم نیاریم دیگه. یعنی رسیدن به این جایگاهه جون زیاد میخواد و پاش وایساد. یه دونه موضوع دیگه داریم در مورد اینه که آدم ها، یکی دیگه از این صفاتش اینه که آدم ها بلدن خودشون رو هول بدن به جلو. این هول دادن به جلوه بس وقتی اینه که تو خودتو هول میدی، میری توی دل یه دونه چالش خودتو قرار میدی که بارها این کار رو انجام میدی. یه موقع خودتو هول میدی از توی این شک و
تردید و مشکلاتی که آدم باهاش روبرو میشه خودتو از اون هول میدی بیرون. یعنی هول دادنه دو تا روی کار داره، هول میدی خودتو بیرون میافی تو دل یه سری دردسر آگاهانه که این کارو زیاد انجام میدی. خب زیاد یه موقع از خودتو هول میدی از یه مشکل میندازی بیرون. یعنی اینکه بعد باید بلد باشی وقتی من حالم خوب نیست، وقتی که شک دارم، وقتی داری میگی که من میخوام برم با المپیک یا که شرایط متفاوتی دارم بخوام مسابقه بدم، حتما شک میکنی دیگه که من میتونم این کارو بکنم یا نه، و چطوری اینو ازش رد میشی. قول داره یه مثال تو سخنرانی شده یه چیز با نمکم میگه که هر وقت اصلا خودتون رو قول بدین زورتون نرسیدین روی مادرتون حساب بکنین، مادرها زورشون میرسه. وقتی با مادرت میشینی حرف میزنی قولت میده از تمام این داستانا ردت میکنه و میبرده تو اون جایی که باید قرار بگیری. قول دادن خودش یه جور انگیزه است دیگه. یعنی فکر کنم شاید منظورشون هم انگیزه دادن باشه. مامانا بهمون انگیزه میدن. آره. منم از بچگی. این خودتو بری تو چالش بندازی. ببین هر چالش تو رو از وضعیت سوق یعنی امنت خارج میکنه. هر کسی این کارو نمیکنه. خب ولی ظاهرا آدمایی که مثل شما هستن و این توشو نهادی نمیشه. خودشون رو توی چالش قرار میدن. مرتب در مرز چالش قرار. زهران مندی دوستم رو زیاد دیدیم از این کارا میکنه، ولی یه دونه موردی شما اصلا برامون تعریف میکنی؟ چالش رو؟ آره، که اصلا استقبال میکنی از چالشه، که اصلا میتونیم از این منظر بشن کنیم که حالت خوب نبوده، خود رو ازش کشیدی بیرون، از حال بدت فاصله، آگاهانه فاصله گرفت. همین که ما درک میکنیم این حال بدیه فقط برای من نیست. آقا ما یه دوست مشترک داریم به اسم حمید سوریان. بله. یک جمله باحال داشت که من همیشه تو ذهنم بود. یا آقا ما آدمی، بابا ما هم پامون چسبیده به زمین. ما ممکنه خیلی احساسات رو تجربه کنیم. خیلی چیزا رو تجربه کنیم که بسیاری از آدما توی روال عادی زندگیشون دارن. یعنی در واقع همون روزمرگی که به شدت با سرعت خیلی زیاد داره میاد و میره. چی بود صحبتمون؟ قول دادنه. رفتم پیش حمید. دل اونجا بود برای حمید تنگ شده و یادی بکنیم ازش از این مرد بزرگ در اصل یکی از پر افتخارترین ورزشکارهای تاریخمونه حمید و برای جفتمون مثل برادر میمونه دیگه. یه یادآوری بکنیم که یه آدم بی‌نظیر دیگه هم توی دایره دوستامون هست و به عنوان یک کسی که میتونیم همیشه بهش نگاه بکنیم و انگیزه بگیریم و بهش افتخار بکنیم. بیاییم در مورد یه مورد دیگه صحبت رو کنیم. چالشو بگی؟ آره حتما. ببین من خیلی وقتا که توی شما میگی شک، یه وقتی که الان مفتی فکر میکنم آره؟ که موقعی که شک به دلت میفته چیکار میکنم؟ خیلی خودتو از یعنی بحث پول دادن بحث آگاهی هست دیگه. همین که صحبت همین چون میگم که آخه من هم دارم یه قرار نیست شرایط متفاوت رو تجربه کنم. اون که بغل دست من وایساده و اون هم که رقیب منه، اونم مطمئنا شک به دلش اومده. اون بحث آگاهیه. من وقتی که این شک به دلم میفته، وقتی که ممکنه که دو دل بشم، آخه این مسیری که اومدم درسته؟ آقا اصلا چه کاری بود تو؟ اصلا چرا اومدی اینجا؟ خب خیلی تو زندگی من تکرار شده. بارها پشت خط فینال این اومده سراغ من. بابا چرا این کارو کردی دوباره؟ چرا خودتو انداختی؟ بعد میگم خدایا این دفعه رو بگذرونم دیگه نمیام، دیگه تکرار نمی کنم. این چه کاری بود که تو کردی؟ اگه اینجا دوم بشی جمعون بقیه رو میخوایی چیکار کنی؟ چی میخوایی بدی؟ بعدش رو چیکار میخوایی؟ بعد بقیه رو چی؟ مدال قبلی چی؟ اون خیلی برای من اتفاق افتاده. برای جالب اینه که بهت بگم هر دفعه همونجا پرونده‌اش بسته میشه. بعد برای دفعه بعد میبینم ای وای من دوباره تو همون نقطه قرار گرفتم. یعنی دوباره من اونجا یا که میگم وای دیگه نمیام خدا، یه دفعه بگذر من دیگه نمیام اینجا. فقط کافیه که درک کنی همین احساس رو اون بغل دستیت هم داره تجربه میکنه. اما تو چجوری میتونی ازش بگذری؟ با شجاعت به خودت اعتماد به نفس بدی و بگی اوکی من این رو هم میزنم، یه قدم نهایی، قدم آخره، اینو برمیدارم و تموم میکنم. و ممکنه که هر کس دیگه یه جور دیگه، ممکنه همون لحظه پا پس بکشی و بگی ای وای دیگه همه چیه دست رفت. یعنی فقط کافیه که اونجا یه لحظه دلت بلرزه و بگی تمام،
اگه بگی تمام همه چیز تموم شده. ولی نه، من میگم جنگ جنگ تا پیروزی. مجموع همین صفت هاست که شما رو اینجوری ساخته دیگه، و قراره که بقیه هم اینا رو ببینن و تو خودشون اینا رو تغییر بکنن. حالا یکی دیگه از فاکتورها که در مورد صحبت میکنی اینه که توی این مسیر آدم های کنجکاو و ایده پردازی هست. خب این یکی از بارزه هایی که در واقع خلاق هست. و اینو توی زندگی زهرا نعمتی چطوری ببینیمش؟ این کنجکاویه، این خلاقیت، این ایده پردازیه. خب ببین، من توی تیر و کمان خب خیلی یه تیرانداز خلاق باشه. خب رسیدن به موفقیت رو راحت تر میکنه، فضا رو فان تر میکنه. من این خلاقیت رو بارها و بارها توی تیراندازی با کمان اصلا همیشه دارم. خب همیشه دارم، بازی که با سیب من دارم، بازی که با حریفم دارم، با دوستم دارم، با رقیبم دارم، با مربیم دارم. توی همین روزمرگیامون، حتی توی تمریناتمون، مثلا همیشه حتی توی موقعی کارم همیشه سعی می‌کنم مثلا فوکوسم فقط توی مرکز هدف نباشه. گاهی مثلا میام هدفم رو جابجا می‌کنم. مثلا امروز من به جایی که مثلا تارگت رو نمره 10 تارگت رو بگیرم، میام امروز میگم اوکی، من مثلا می‌خوام نمره 6 رو بزنم ساعت مثلا 3:30. امروز فقط میخوام فوکوس کنم روی این. اگه یه روز مثلا بادی یا بارونی باشه که دیگه خدای خلاقیت، یعنی دیگه اونجاست که تو میتونی با هوشت، با خلاقیت، هر جایی که دوست داشتی تارگت قرار بدی و با هدف و تیرت بازی کنی، با حرکت تیر بازی کنی. آره، اینو خیلی بهتر میکنم. خیلی هم عالی. یکی از این عواملی که تاثیرش بسیار زیاده، یعنی تمام آدمایی که به دستاوردهای ویژه‌ای میرسن و اون حس موفقیت رو تجربه کنن، واقعا در یک موضوعی مهارت فوق‌العاده‌ای پیدا میکنن. خب این مهارت، دوباره در مورد این عواملی که صحبت میکنیم، مهارت در یک حوزه، متخصص شدن در یک حوزه، حالا میتونه برای یک معلم یه جور نمود پیدا کنه، برای قهرمان ورزشی، برای مهندس، و هر کس توی یک کاری واقعا سعی میکنه که فوق‌العاده باشه، خیلی عامل مهمی هم هستش. حالا توی زهرا نعمتی، توی رشته تیر و کمان، به عنوان یک قهرمان ورزشی این به بالاترین سطحش رسیده که حتما برای رسیدن بهش تلاش بی نهایتی شده. چقدر تلاش لازم بوده تا زهرا نعمتی زهرا نعمتی بشه؟ اصلا رسیدن به یه مهارت برای هر کسی جدا از زهرا نعمتی، اینو چطوری ببینیمش؟ مهارت از تکرار به دست میاد. این مهمه ها. تکرار، ممارست. این اصلا بحث زمان نیست. قطعاً زمان بره، ولی تکراره که استاد میسازه، یادم ماهر میسازه، نه؟ من همینطوره. یعنی هر چقدر که ما یه کاری رو ادامه بدیم و ناامید نشیم، دقیقا مثل اون مونچه هست که یک سعی میکنه بره بالا، میفته پایین و دوباره میبینیم داره مسیرش رو میره. تکرار گاهی وقتا که نه، همیشه به ما مهارت میده. مهارت میده که اون مسیر رو بهتر یاد بگیریم و خودمون رو در معرض قرار دادن، یعنی اینکه ترس نداشته باشیم از اینکه حالا داریم این راهو میریم چه اتفاقی میخواد بیفته. اشکال نداره، من اگر که باخت دادم، ما حتی توی باختامون اصلا میگم باختی وجود نداره، ما درس میگیریم، یاد میگیریم. اوکی، اشکال نداره، من میام پایین دوباره ادامه میدم، دوباره تلاش میکنم، دوباره بالا میشم. من تو زندگی بارها زمین خوردم، به قولی میگم به صورت زمین خوردم، به بدترین شکل زمین خوردم، ولی دوباره پا شدم، دوباره ادامه دادم، کوتاه نیومدم و سعی کردم که یاد بگیرم. چون این تکرار کردنه، یه تیر رو وقتی رها میکنی هیچ تضمینی وجود نداره که رسید بشینه. من فقط سعی میکنم توی اون لحظه‌ای که میخوام تیر رو رها کنم، توی اون لحظه‌ای که قرار دارم، بهترین چیزهایی رو که بلدم به کار میگیرم. یعنی با خودم فکر میکنم خب اوکی، حالا این عضله، حالا عضله دست چپم پایین نیاد، فوکوسم از روی هدف برداشته نشه، اوکی پینسایتم روی مرکزه. خیلی یه سری عوامل محیطی هست که اونها رو هم در نظر میگیرم دیگه، باد و بارون و آفتاب و همه اینها رو. اینا همشون تکرار دست اومده دیگه. ولی مهم اینه که من تو اون لحظه همه مهارت، همه کاری که میتونم انجام بدم و به کار میگیرم و تیر من رها میشه. وقتی که رها میشه دیگه نمیدونم به چه نتیجه میرسه و به کجای هدف میخوره.
اشکال نداره. این تیر من اگر که به مرکز هدف بخوره خب چه بهتر، مرسی، من تونستم کارمو خوب انجام بدم. یا گاهی وقتا خیلی شانس هم دخیل، یا نه ممکنه این تیر من اصلا نیست بشه. اشکال نداره، چه قشنگه که من بتونم ذهن خودم رو کنترل کنم و امیدمو از دست ندم. خیلی به خودم قرار نشم اگه یه تیرم به مرکز خورد، و خیلی هم ناامید نشم اگه حتی تیرم میز شد و دست رفت. دوباره ادامه بدم، دوباره تلاش کنم. این تلاش کردنه و ادامه دادنه و تکرار کردنه قطعا مهارت به دست میاد. وقتی مهارت به دست بیاد به جایی میرسم که من نه از پرفکتم اونقدر هیجان زده میشم، نه از چیزی که میس میخوره اینقدر ناامید بشم. خیلی جذابه ها. این رسیدن به این نقطه خودش برای خودش مرحله جذابی از آگاهیه. خیلی جذابه. حالا دو تا عامل دیگر رو که میخواییم در موردش صحبت بکنیم، یکیشون من زیاد دیدم توی آدمایی که منم میشناسم و میبینم که یه الگویی رو دارن ازش پیروی میکنن و توشون تکرار شده، این آدما واقعا دنبال ارزش آفرینی هن. من کمتر این ادام دنبال مادیات و پول باشن و جالبش اینه، حالا امیدوارم که بعد این اتفاق افتاده باشه، ولی تو وقتی این ارزش رو خلق میکنی موفقیت مادی هم معمولا به همراه داره، ولی اولویت نیست. یعنی از آدم ها میرن که ارزش آفرینی بکنن، نه؟ از یه جایی به بعد این اتفاق میافته. خب من بارها تجربهش کردم. شما فکر کنید که خب به هر حال یه موفقیت مالی داری و به یه سطح و لولی رسیدی، خب چه دلیلی داره که دوباره بخوای ادامه بدی، دوباره خودتو به چالش بکشی و دوباره یه سختی دیگر رو تکرار کنی؟ این از کجا میاد؟ ارزشه از همه چیز برسته و مورد که یه کاری رو انجامش بدی. آره، انجام دادنه مهمه. واقعا این آدم ها دوست دارن که اون کاری که براتشون ارزنده است رو انجام بدن. و آخرین موردی که میخواییم در موردی صحبت بکنیم اینه که تو به فراتر از خودت متعهد میشی. یعنی اینجور آدم ها توی این رویکردشون به چیزی فراتر از خودشون. خب من الان دارم حاصل زندگی پروار زهران منتی رو توی خودم میبینم. یعنی یه افتخار برای من و برای همه که دسترنج زندگی شما شده افتخار ما. من یادم یه بار داشتیم با هم دیگه صحبت میکردیم، گفتم که این طبیعی‌ترین اتفاق داستان زندگی به بچه ها توی مدارس آموزش داده بشه. و یه یادم نمیاد که باید رو بهت گفتم، گفتیم هست ولی مدارس کجا بود؟ کولومبیا. کولومبیا. و کاشکی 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 ما به اون بلوغ برسیم که این شاید مدارج بالای بلوغ هم نیستا، ولی بدونیم که چه ثروتی داره مملکتمون و آدم ها رو ببریم اون سمت که با این آشنا بشن. کاش که ما بتونیم الان اینجا این کار رو کرده باشیم. شما خیلی به فراتر از خودت پرداختی، ولی قرار شده اگه بقیه هم یاد بگیرن و این الگو رو تو زندگیشون پیاده سازی بکنن، یکی از اصولشه. یعنی وقتی ما داریم در مورد 8 تا صحبت می‌کنیم، یکی از این اصول 8 گانه اینه که شما بیرون خودت هم ببینی، فراتر از خودت هم ببینی. و مرسی که شما همیشه اینا رو دیدی، هر بار که پرچم رو بردی بالا، هر کاری که کردی برای ما نتیجه‌اش این بوده که با تمام وجود افتخار بکنیم. خب برای من خیلی لذت بخش بود. یعنی یه دونه مقاله و یه سخنرانی خیلی معروف که ما در قالب تد تاک از یه آدم موفق داشتیم رفتیم در مورد 500 نفر اینو بررسیش کردن، برای من به عنوان یکی از بزرگترین آدمای ایرانی که میشناسم بخوام بررسیش بکنم که این 8 مورد تو آدم چطوری شکل گرفته که با هم نشستیم این در مورد زهران نعمتی دوستمون صحبت کردیم، خیلی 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 جذاب بودش. میتونیم یه جنبندی نهایی هم بکنیم که این 8 موردی که در مورد صحبت شد، اینکه این پشن رو داشته باشیم که زهران نعمتی وزنش رو خیلی زیادی توی این 8 مورد و اینجوری بودش که یه خورشیدی میمونه که با اون 7 مورد دیگه هم داره میتابه. یعنی اونا رو میتونه خیلی تحت تاثیر قرار بده. یعنی اگه پشنتو پیدا بکنی خیلی کار تسهیل میشه. نه؟ آره واقعا همینطوره. آره. داشتم فکر می‌کردم که زهران نعمتی چه آدم خوشبختیه که دوستی مثل امیر حسین داره. واقعا انگیزه میگیره، انقدر هواشو داره. قربونت برم. و دومیش این بودش که آدم‌ها کارشون رو
همراه بکنم با لذت بردن، با فان داشتن، با سرگرمی که بتونم بهش ادامه بدم و اون ساعت‌های زیادی که باید تو اون فضا بمونن و بتونن سپری بکنن و لذت ببرن ازش. بسیار محسن. یکی دیگه مورد مهارت بود که اینجا در مورد صحبت کنیم. اگه قرار باشه توی کاری خوب باشی، اگه قرار باشه دستاوردی به دست بیاری، شاید بهتر باشه که بگیم باید توی کاری عالی باشی و برای اینکه عالی باشی باید تکرارش بکنی و از ممارست این میاد، از تکرارهای زیاد میاد. بحث زمان نیست، شما هر چقدر که تمرین بکنی هیچ کاری بهتر میشه و وقتی مهارت داشته باشی میتونی تلاش کنی و با شکستان امید نشی. آره واقعا. و اصلا یکی از چیزایی که در مورد صحبت کردیم این بودش که باید سخت جون باشی و صبور باشی و ادامه بدی و تو این مسیر حتما انتقاداتی ازت میشه و این انتقادات رو در نظر بگیری و با انتقادات کنار میمادی راحت؟ کمک میکرده؟ بله. بعضی ها شخصی میگیرنش. من سعی میکردم که انتقادات رو بشنوم و خب گاهی وقتا بسیاری از انتقادات هم ممکنه که مثلا به حق نباشه، ولی اینکه من معمولا چیزایی رو که میدونم حالا به نفعم هست و دوستان اثر دلسوزی به من میگن یا مربی این کوچ مرتب داره تکرار میکنه، خب قطعا اینا چیزایی که به نفع من و سعی میکنم که گوش بدم و توی قدم بعدی ازش استفاده کنم. خیلی هم عالی. در مورد تمرکز صحبت کردیم، وقتی که میخوای به دستاوردی برسید باید روی یه چیزی تمرکز کنی و آگاه باشی که قراره یه آدم چیز دیگه باشی که حواستو پرت کنه و این اتفاق برات نیفته. تمرکز کنی رو اون چیزی که میخوای بهش برسی و اسیر چیزای حاشیه‌ای نشی. و این مهمه که هدفت رو چجوری ببینی، اینکه هدفت رو چجوری نگاه کنی و چقدر برات ارزشمند باشه روی تمرکزت خیلی اثر داره. بحث این پوشه و حوله بود که باید یاد بگیری و آگاه باشی که چطوری خودتو حول بدی به دو سمت. یکی اینکه حول بدی تو دل چالش ها و ازش نترسی، چون آدم ها دوست دارن که تو فضای امن خودشون بمونن، و این تو خودتو حول بدی بری قرار بدی خودتو وسط چالش ها که چقدر این کار رو انجام دادی و حول بدی از اون شک و شبهه ها و نگرانی ها به خودشون، حتما این اتفاق واسه ما نظر روانی میفته. آخه ما تو فضای امن هیچ وقت رشد نمی کنیم. این چالش هاست که ما رو رشد میده. بله. و دو تا مورد دیگه که میمونه، یکی این که ارزش آفرین باشیم و بریم سعی بکنیم که اون کار درستی که برامون ارزنده است رو محققش بکنیم. و درسته که مسائل مالی همیشه مهمه، ولی اولویت اول نیست. اگر ما تو کار خودمون خوب باشیم و این کار رو انجام بدیم، حتما دستاورد مالی هم به همراه خواهد باشه. حتما همینطور. برای خود من خب همیشه تاریخ رو از اول بنویسم و تاریخ شکنی برام خیلی ارزشمند بوده. که چقدر عالی این کار رو انجام دادی. دوتا موضوع میمونه، که این که ما کنجکاو بمونیم، خودمون رو نگه داریم تو وضعی که ایده پردازی بکنیم و بریم تو دل کار رو سعی کنیم همه چیز رو بهترش هم بکنیم، خلاق باشیم و در نهایت به چیزی فراتر از خودمون فکر بکنیم که چقدر این کار رو کردی و موندگار شد این تلاشات در تاریخ ما، که ما همیشه هر جای دنیا بتونیم پست بدیم که یه هموطنی داشتیم که یه همچین دستاوردی داشته و برای ما مثل یه خورشیدی بوده که تونست روشن بکنه انرژیش همه جا رو و دستاورداش و مدل زندگی کردنش و کردن و مردنش که همه تحصیل میکنیم و ازا تشکر کنیم. همیشه همیشه که همینجوری بوده باشه. و برای من واقعا میگم خیلی باعث افتخار اگه بتونم که الهام بخش بسیاری از زنان و دختران کشورم باشم. نه فقط خانم ما، برای همه، نه تو کشور، همه جای دنیا. موفق باشی. مرسی که هستی و مرسی که این فرصت رو به ما دادی. مرسی که شما این فرصت رو ایجاد کردی. کلی لذت بردم. مرسی. دلیل نیستش که هر کسی که زندگیه شغلی و اجتماعی خوبی داشته باشه زندگی خانوادگیش هم به همون اندازه خوب باشه و بعد بریم که اون خودش به چه دیدی داره از زندگی، چون هر زندگی مال یک فرده و اون فرد داره با زندگی خودش پیش میره، یعنی ما نمیتونیم براش تصمیم بگیریم. خب امیدوارم که از این پادکست لذت برده باشید و براتون مفید بوده باشه. خیلی خوشحال میشم اگر ما رو سابسکرایب کنید، به بقیه پیشنهاد بدین و برامون کامنت بذارید. منم قول میدم که تمام کامنت ها رو پاسخ بدم. بریم برای برنامه بعدی با یک موضوع جذاب دیگه و با یک مهمون ارزنده دیگه.